چقدر من ضربه از این دنیای مجازی خوردم. این دنیای مجازی همونقدر که میتونه مؤثر باشه، همونقدرم در واقع ناجوان مردانه در واقع با زندگی آدم بازی میکنه. این پایان بندی و فرجام برای امیر رو دوست داشتید؟ خیلی. سال چلان خودم دوچارشم. یعنی یکی از چیزایی که شاید من رو در واقع نبس بسه، در واقع منو به این وامی داره که یعنی هر هفته هر روز در واقع بزنم از این شهر بیرون، برم برسم به کسانی که نون شب ندارن بخورن، سرپناه ندارن، شناسنامه ندارن، هویت ندارن. وقتی این همه داد میزنیم، این همه فریاد میزنیم که آقا اینا جز این 80 میلیون از قلم افتادن ولی هیچ آبی گرم نمیشه، من ترجیح میدم برم، خودم برم. توجه میکنی؟ اینه که به صلاح تو این قصه همین جوریه. یعنی شاید من روزی که قصه رو خوندم احساس کردم، حالا این با من فخر نیست، با من غرور نیست، یه جورایی خود من زندگی مثل امیره، مثل امیر شده. اصلا چی کار داری میکنیم واقعا؟ به کی باید اعتماد بکنم؟ با چه پشتوانه‌ای باید زندگی بکنم؟ چرا من از صبح تا شب بیدار میشم، بلند میشم، چشمم رو باز میکنم، ناهنجاری، نابسامانی، همه چیز، بی‌عدالتی، همه این چیزا رو دارم میبینم؟ یعنی به یه جایی میرسه که سکوت بکنم، یعنی تو عالم واقعی سکوت بکنم. چقدر من ضربه از این دنیای مجازی خوردم. این دنیای مجازی همونقدر که میتونه مؤثر باشه، همونقدرم در واقع ناجوان مردانه در واقع با زندگی آدمو بازی میکنه. یعنی که واقعا جدا کردم خودمو، گوشم رو بستم واقعا. من اگه بخوام به اینا در پاسخگو باشم باید بذارم برم، اصلا من اهل رفتن نیستم، ولی جور دیگری جدا شدم. احساس کردم اینجوری بیشتر تخلیه میشم. حتی اینجوری هم که باز میرم باز دوباره خطاب میشیم که ما آدم های ریاکاری هستیم. من این ریاکاری رو خیلی دوست دارم و هیچ در واقع جدایی من نمیبینم نسبت به امیر. یعنی میتونیم نه اینکه بگم نل به نل اونجوریست و اینها، ولی خیلی در راستای همه. یعنی همه این اولین چیزی که من سناریو خوندم تأثیر گذاشت رو من، گفتم حتما با کمال میل با افتخار میام این کارو انجام میدم، به خاطر اینکه دارم میبینم تو جامم خودم در واقع دارم دست پنجه نرم میکنم باش. و اون جایی هم که در واقع امیری که حالا اشاره هم کردید، سوال کردید که چرا واقعا این کارو میکنه، یعنی فکر میکنه که دیگه چیزی برای گفتن نداره. یعنی تمام لحظات فیلم داریم میبینیم آدمی که تمام زندگیشو گذاشته، همه عمرشو گذاشته برای این که در واقع اون رفاه نسبی رو تو اون شرایط به اصطلاح سخت ناهنجار فراهم بکنه، و چگونه در واقع مقابله میکنن باش، حیثیتش، زندگیش، زنش، بچهش، همه اینها اصلا تعادلش به هم میخوره. بله میگی خب چرا دخترش بود؟ یعنی دیگه قدرت یعنی آدم فکر کنم تمام ارگانیزمش به هم میریزه. و حتی وقتی بخشش به وجود بیاد من اون بخشش رو دوست ندارم. من خودم هم باشم اون بخشش رو دوست ندارم. سلام سینما، اگر ویدیومون رو دوست داشتین یادتون نره ما رو لایک، سابسکرایب و نوتیفیکیشنمون رو فعال کنید.